من استاد و سرورم جناب آقای دکتر فرساد به هم زنگ زد و گفت دکتر بیا یک کیس بسیار عجیب رو ببین. گفتم چی شده؟ گفت بیا ببین این آقا پسر 9-10 ساله عاشق یه دختر 17-18 ساله شده، اظهار علاقه کرده، دختره بهش بی‌محلی کرده، دختره بهش توهین کرده، اینم با سنگ زده سر این دختر مردمش. رفتیم کانون اصلاح و تربیت. گفتم کجاست؟ گفت تو اتاق. رفتیم دیدیم با یه بچه فسخلی قدی تو اتاق مثل افلاطون رفته تو فکر. رفتم گفتم اسمش سیامک. گفتم سیامک قربونت برم تو اینجا چی کار میکنی؟ گفت برای چی من آوردین اینجا؟ گفتم مرد حسابی شنیدم سر دختر مردم شکستی. گفت خب بله توهین کرد. گفتم که خب به خاطر اینکه مزاحمش شدی پیله بش کردی توهین کرده. گفت توهین به مادرم کرد. گفتم خب برای چی مزاحمش شدی؟ گفت خب عاشقش بودم. گفتم مرد حسابی تو قدت سنت نصف اونه عاشقش بودی؟ گفت بله 3 سال نمیشناسه که. باور کن اعصاب ما خرد شده و از دست این بچه. اینقدر نامه عاشقانه از این بچه به جا مونده بود، با او خط شکسته پکسته به نام پیوند دهنده قلب‌ها، از آن روزی که تو را دیدم سر کوچه و چه و از این مزخرفات. جالب اینجا بود که در ذیل یکی از این نامه‌ها نوشته بود عزیز دلم انشالله که 293. گفتم سیام اگه 293 پلاک خونه است؟ گفت نه یه رمزیه. گفتن شماره تلفن‌های اون موقع تهران 7 رقم بود. گفتم باید 7 رقم باشه این چرا 3؟ گفت نه شماره هم نیست، شماره تلفن یه رمزی بین خود. گفتم جان سیامک این چیه؟ گفت یه رمزیه و که قرار نیست به تو بگم. از ما اصرار. گفت حقیقتش انشالله 293 یعنی که انشالله 2 تا بشیم بعد 9 ماه 3 تا بشیم. این